این صدا رادیو آبادان است. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود. اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. گلای لاله عباسی، زبونم نچرخید. گلای لاله عباسی، شکوفای گیلاس. امروز در مورد بحث به قتل رسیدن هموطنانمون در جمهوری اسلامی به دست پلیس جمهوری اسلامی صحبت خواهیم کرد. حسام، یکی از بچهای حزب ایران نوین، مهمان برنامه است. کمی طنازی میکنم، کمی دلبری میکنم واسهتون. احتمال داره هنگام برنامه آیفون استودیو خورده بشه. کلید همسایه‌مو باید بهش بدم، همساده دارم، کلید همساده رو باید بهش بدم. همه چیزم میگم اصلا هیچ چیز میگم همه چی. آقا قبل از اینکه وارد برنامه بشم بدانید و آگاه باشید که شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس در برنامه رادیو آبادان هستید. این برنامه در حالی داره ضبط که نه، در حالی داره پخش میشه چون زنده است، که چند ساعت پیش فیلمی در سوشال مدیا منتشر شد که در اون یک کودک رو والدینش کنار خیابان گذاشته بودن، رو داخل سطل آشغال، کنار سطل آشغال داخل خیابان گذاشته بودند. حکم جدید شکیل و منفرد صادر شده. جمهوری اسلامی تا زمانی که هست نمیذاره حال دل هیچ ایرانی خوب باشه. به جز فقر و بدبختی و نکبت و کثافت، جمهوری اسلامی برای ما ایرانیان هیچ چیزی ندارد. بچه‌هایی که داخل لایف هستید لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. الان یه خبری یا آماری از اینکه صدا چطوره، تصویر چطوره به ما بدید. داشته باشیم آقا، داشته باشیم. حسام، فکر نکنی خیلی حالا اذیتت نمی‌کنم، میام سراغت، تا دارم برات سر و سوژه صبحت برات دارم ها. حالا بهتون میگم چی شده، چی کار، چه اتفاقی افتاده. من خودم جواب نده عالمم. 72 ساعت بود قرار بود بیارمش سر این موضوع مهم صحبت کنیم، جواب نداده بود. و وقتی که جواب دادم حالا بهتون میگم چه جوابی داده. چقدر موسیقی خوبه و جمهوری اسلامی توف تو خشتکت که نذاشتیم ما از بچگی با موسیقی خوب آشنا باشیم و گوشمون به موسیقی عادت کنه. بدانید و آگاه باشید، این صدا رادیو آبادان است.
کمی واسهتون خبر و اخبار و اخبارای کثافت و گند و حقیقی میگم، بعد میام سراغ مصاحبه با حسام. این نکته هم بگم، دیروز در کامنتاتون رو کامل میخونم. یکی از شماها لطف کرده بودید، نوشته بودید که آقا توصیه میکنم که نگاه لنز بکن و فلان کن و بیسار کن. عزیز دلم، قربون قد و بالات بشم، من همزمان دارم صدا برداری میکنم، همزمان دارم تصویر رو تدوین میکنم. یه تصویر فلت فقط بهتون نمیدم، 1000 تا کار دارم انجام میدم. خبرها رو باید بخونم، کامنتاتون رو باید بخونم، حواسم باید به موسیقی باشه، حواسم به صحبت‌های مهمان باید باشه، باید حواسم باشه هر لحظه اگر یک اتفاق غیر مترقبه افتاده، نمیدونم صدا قطع شد چه واکنشی نشون بدم، یا اینکه اگر اینترنت مهمان قطع شد چه واکنشی نشون بدم. فکر می‌کنم تنها کسی در یوتیوب فارسی هستم که در حوزه فعالیت‌های سیاسی و ملی‌گرایی داره کار میکنه و برنامه با کیفیت داره میسازه. به چشم و گوش شما دارم احترام میذارم. نوشته بودی که نمیدونم نگاه چشم مخاطب کن، قربون قد و بالات بشم. فرض کن من چشم ندارم، فرض کن من کورم، من که چشم دیدن تو رو نداشته باشم و چشم دیدن تو رو حتما دارم چون که هموطن من هستی، ولی خب 1000 تا کار رو بعد انجام بدم. همزمان دارم اندازه 4 نفر تو هر برنامه همون لحظه دارم کار میکنم. در نتیجه بعد کلا هم از این که داخل لنز نگاه کنم زیاد خوشم نمیاد، بدم میاد. این که ذهن تو عادت کرده که کسی که داره برنامه اجرا میکنه مدام تو لنز زل بزنه، نگات بکنه، جغد چششو بده سمت تو. من اونگونه نیستم، یه مقداری متفاوت تر نگاه میکنم، اندکی متفاوت تر به برنامه سازی، خبررسانی و اطلاع رسانی نگاه میکنم. در نتیجه منو با تمام اون تفاوت‌هایی که دارم بپذیر لطفاً. بعدم از طرف دیگه قربون قد و بالات بشم، من نمیتونم رضایت 80-90 میلیون نفر رو جلب بکنم. من تعداد اندکی رو میتونم رضایتشون رو حاصل کنم، کسانی که مثل خودم فکر میکنن، نگاه میکنن. در نتیجه اگر خورده چیزی هست دیگه قر نزن، قربون قد و بالات بشم. درسته من وظیفه‌م برنامه با کیفیت واسه تو بسازم، ولی تو وظیفه‌ای که نداری بیا قر بزنی، که به جای قر زدن کارهای خوشگل‌تری دیگه میتونی انجام بدی، اونا رو انجام بده. بیا کمک من باش. آره این چه کاریه؟ حسام یه طور مؤدب نشسته که اذیتش نکنم. کور خوندی حسام، دارم برات. آره توی شرجی، توی گرما، نه آبی نه خاکی. 72 ساعت دیر جواب محمد تنگستانیه میده و بعدم که جواب میده اوتوری جواب میده. نه نگاه کن، مؤدب که هیچی، با کت شلوارم که بشینی هلریوسی. بدانید آگاه باشید، این صدا رادیو آبادان است. به باور من تا زمانی که اصلاح طلبها و اصولگراها در رأس امور مملکتداری در ایران هستند، شبه جزیره آبادان و ایران فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمی کیا. خب حاجی نگاه کن، مشتی امروز فرماندار لردگان گفته که یه درگیری طایفه‌ای در لردگان، همون لردگون خودمون، اتفاق افتاده که 2 تا کشته و 13 تا مجروح به جا داشتن. میگه هنوز این اتفاقات تو ایران میفته، میگه هنوز این اتفاقا جهان داره مسافر میفرسته به سیارات دیگه و اینجور چیزها. دعواهای تک و طایفه‌ای تونه دیگه تموم بکنید عزیزای دلم. بخش عظیمی از مشکلات جمهوری اسلامیه،
بخشی دیگهش همین اتفاقاتیه که به دست من و تو شهروند رقم میخوره. به جای اینکه هموطن تو بزنی، به جای اینکه حالا سر هر چیزی با هم طایفه یا با طایفه دیگه بخوای دعوا بکنی و اینا، بیافت به جون جمهوری اسلامی. قشنگ، خوشگل، خوش قد و بالا. بعد لردگون هم جای خیلی بالیه، دارون و لردگون و اینا خیلی لبنیات خیلی خوب، طبیعت خیلی زیبا. حیف نیست در اون طبیعت دعوا کنی. حسام هر لحظه منتظری او تیکه بهت بندازم ها. نه زجرت میدم، زجر نگرش میدارم، به وقتش بهت میندازم. رئیس دانشگاه عالی دفاع اسماعیل احمدی مقدم که نظامی هم هست و فلان و بیسار و اینها، برگشته گفته که در اضطراب نگاه داشتن اسرائیل کمتر از ضربه نظامی به اون نیست. دقیقا همین کاری که ما الان دارم با حساب میکنم، ولی نه، جمهوری اسلامی همچین کاری نمیتونه بکنه. چرا؟ به این خاطر که اسرائیل هر لحظه‌ای که اراده کرد، هر لحظه‌ای که خواست، در خاک ایران با جمهوری اسلامی شوخی دستی کرد. بعبوسش داد جمهوری اسلامیه. ولید بعبوس میدونی چیه؟ بعبوس داد جمهوری اسلامیه. افسر اطلاعاتیش گرفت، تو خاک ایران بازجویی کرد و هر کاری که خواسته کرده. بعدش هم اونا اصلا استرابی ندارن، اونا اتفاقا منتظرن که شما یه حرکت اشتباه بکنید بتکوننتتون. دختران زیبا و پسران خوشتیپ، خوشگلا، ملت سلحشور رو همیشه در صحنه. امت فقط مسلمان، عاد ملت، جماعت، هموطن، لوتی، با مرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ. مهمان این قسمت از برنامه حسام از بچهای خوب حزب ایران نوین است که در مورد به قتل رسیدن محمد میر موسوی صحبت خواهیم کرد. حسام در برنامه‌های سینما رکس کلا سلام و احوالپرسی و اینجور چیزها نداریم. مستقیم اول بیا یک تاریخچه، اون گزارش هایی که منتشر شده یه گزارشی بده که هم بدونیم که اطلاعات جدید چه چیزهایی اومده بیرون، تا بعد بیام سر بحث قتل هایی که جمهوری اسلامی رقم میزنه. من فقط یه درود بگم و صحبت خودم رو شروع بکنم. بگو. حالا که لایو، سپاس که من رو دعوت کردی و دمت گرم که دمت تو گرم. نگاه کن حسام، قبل از برنامه حسام برگشت گفت که میدونم از تعارف و اینا بعدت میاد داخل برنامه. من همه چی رو میگم، هیچ سانسور، هیچ نگاه، هیچ پشت پرده‌ای نداریم اینجا. گفت این چیزا رو میگم اذیتت کنم، من اذیت بشو نیستم، اذیتت خواهم کرد. نه، و محبت شما هاست که میاد داخل برنامه و بدون تردید اگر شماها در برنامه ها نباشید که من نمیتونم فقط 24 ساعت خودم بیام صحبت بکنم. در نتیجه حضور تک تک شما هاست که منتی بر من است که میتونم کنار هموطنانم باشم و برای هموطنانم برنامه سازی بکنم. این تعارف رو بذار کنار، بیایم در مورد نحوه به قتل رسیدن محمد میر موسوی صحبت بکنیم که چه اتفاقی افتاده، جمهوری اسلامی چه واکنش هایی داشته، تا بعد ما بقیه سوالامو ازت بپرسم. حتما. در مورد محمد میر موسوی اگه بخوایم خیلی مشخص صحبت بکنیم، در موردش روزنامه شرق در واقع گزارش رو منتشر کرده بنابر اطلاعاتی که از منابع محلی دریافت کرده که در اون در مورد شکنجه محمد صحبت شده، اینکه گویا پشت پاسگاهی که بازداشت بوده بسته شده به یک میله‌ای و اون رو با در واقع تسمه و میلگرد کتکش زدن و نهایتا منابع محلی صحبت از این میکنن که صدای شلیک گلوله هم حتی شنیده شده در زمانی که در بازداشتگاه بوده و حتی گزارشی وجود داره که جای گلوله هم روی تنش وقتی که داشتن بدن بیجانش رو میشستن مشاهده شده. راستش اصلا میگم این جزئیات بعضی موقعات دیگه خیلی دوای درد ما نیستش. جمهوری اسلامی عادت کرده به این جنایت، یعنی اصلا این نیروی سرکوبش گویا یک چک سفید امضا بهش داده این خامنه‌ای ضحاک
که شما مختارید هر کاری که دلتون میخواد بکنید و یک حاشیه امنی دارید. کسی قرار نیست شما رو در واقع بازجویی بکنه. هر جوری که احساس میکنید جامعه رو میتونید سرکوبش بکنی که در واقع نتونه اعتراضی درش شکل بگیره، زهر چش ازش بگیرید. اگه جایی نزاع محلی شکل میگیره شما کاری بکنید که این جامعه احساس کنه که هر گونه اعتراضی در واقع مشت آهنینه و این شده دیگه روزمره این ضحاک. یعنی معنای واقعی کلمه اگه ضحاک اون مارهای روی دوشش برای اینکه ادامه پیدا کنه زندگی ضحاک درد نکشه مغز جوانان ایرانی رو میخوردن، اصلا خامنه‌ای دیگه این براش شده اعتیاد. یعنی اصلا بحث اینه که انگار به این کشتار این عادت کرده و بعضی موقع اصلا لزومی هم حتی نداره. شما یک جوانی رو بازداشت کردی میتونی زندانیش کنی یا هر چیز دیگه ای، اما اینکه بی‌دلیل شما دارید اینقدر قتل و غارت میکنید، این همه جنایت میکنید، این دیگه واقعا به یک جنونی رسیده سید علی خامنه‌ای و این جنون تنها راهش براندازی این رژیم کودککشه. من یه تیکه گفتی موسیقی چقدر زیباست، موسیقی، عشق، بوسیدن، رقصیدن، زندگی زیباست، اما در مقابلش جمهوری اسلامی، سپاه، خامنه‌ای، کل این حکومت زشت، کری، ضد انسانی، ضد زندگی و واقعا اصلا ایرانی نیستن، ضد ایرانی هم و امیدوارم روزی همونجور که لابلای صحبتات میگفتی این رژیم سقوط کنه تا ما شاهد این همه جنایت نباشیم. حالا در ادامه میتونیم یه مروری بکنیم که این رژیم به چه شکل تو در واقع شکنجهگاه‌های خودش قصد مرتکب میشه و در واقع سکوت سازمان‌های حقوق بشری یا بعضا فقط موج سواری که شکل میگیره اما در عمل هیچ کاری اتفاق نمیفته. یعنی اون محکومیتی که باید انجام بشه. شما جورج فلوید حالا میشه در موردش صحبت کرد، کیس استادی کرد که خود خامنه‌ای میگفتش که وقتی جنایتی مثل جورج فلوید اتفاق میفته این لجن کف حوض که روی آب میاد. آیا سید علی خامنه‌ای ضحاک، این وجود جمهوری اسلامی کلا دیگه لجن شده، اصلا آبی دیگه باقی نمونده، خوش شده. شما فقط و فقط دیگه رو جرم و رو جنایتی که میکنید موندید. اگه یک لحظه این سرنیزه و تفنگتون رو بذارید زمین کارتون تمومه و اون روز اتفاق خواهد افتاد. مرسی حسام. میخوای اجازه بدی منم گاهی ازت سوال بکنم؟ تمام چیزهایی که میخواستم بپرسم و یه تیک گفت. بعد صبح پیام گذاشته واسه من بعد از 72 ساعت برگشته به میگه که حالا تصور بکنید من از خواب تازه بیدار شدم، هنوز قهوه‌مو ننوشیدم، هنوز چشمام باز نشده، گوشی رو باز کردم دیدم که پیام اومده، گفتم خب اوکی خیلی خوب امروز باش مصاحبه خواهم داشت. پیامو گوش کردم، میگه که او محمد ببخشید، بعدم دیدی چقدر با هیجان صحبت میکنه، او محمد ببخشید من الان پیامو دیدم و به همسرم برگشتم گفتم که یه سگی بهم پیام داده، عکس کاور واتساپ من عکس سگ قبلیم آیاست. بعد همسرم برگشته نگاه کرده گفته آها این سگ محمد تنگستانیه که بهت پیام داده. آره گویا یه سگی بهش پیام داده، الان با یه سگ اومده. بعد نگاه کن حسام چجوری تونستی با زبان من سگ ارتباط برقرار کنی؟ الان داری با هم صحبت میکنی؟ محمد جان شما اصلا این چه حرفی میزنید؟ نه دیگه نه دیگه نگاه کنم. نه خب صادقانش این بودش که من گوشیمو که باز کردم دیدم واقعا یه اکانت تو واتساپ که تصویر یه سگ خیلی بامزه هم هستش به من زنگ زده. بعد خب گفتم واقعا شاید اشتباهی صورت گرفته که بعد از الان سوالی که ازت دارم اینه که تا حالا سگ بهت زنگ زده؟ صاحب سگ خیلی زیبایی که شما باشید نگاه کن. نگاه کن. عشق داشته به سگش، عکس سگش رو گذاشته. خب نگاه کن. نه میخوام ببینم اگر تا کنون پیش اومده که سگ بهت زنگ بزنه بعد تو چجوری بهش پاسخ دادید؟ با چه زبانی با یکدیگر صحبت؟ واسم از صبح تا حالا ذهنمو مشغول کرده و شیطنت نکنم حساب اولین باره که مهمان مجله تصویری سینما رکس اذیتش نکنم. یکی از همشهری‌هات هم به اسم نیکی نوشته که این همشهری ما رو اذیت نکن، گویا داخل همون شهری داخل استرالیا هستی، همشهریتون هست و با هم دیگه دوستید گویا، چون نوشته که گفته که اذیتش نکن. اذیتش نمی‌کنم، دارم ازش سوال میکنم دیگه والا. بعد جونم بهت بگه که یه نفر پرسیده بود مهمان رو معرفی نمی‌کنی، چرا؟ معرفی کردم. حسام عروجی از بچهای حزب ایران نوین هست. در طول برنامه اگر سوالی چیزی از حسام دارید بپرسید، بنویسید. از حسام خواهم پرسید، فقط ابتداش بنویسید سوال که من بیشتر توجه
بکنم و سریعتر بتونم بخونم. اسلام خب جمهوری اسلامی تاریخچه به قتل رسوندن بازداشتی ها رو داره. ستاره بهشتی بوده در سال 2003-2004 اگر اشتباه نکنم سالش رو. زهرا کاظمی بود، عکاس خبرنگار ایرانی کانادایی بود. یه تاریخچه از افرادی که در جمهوری اسلامی زمانی که تحت بازداشت بودن مثل مهسا امینی و دیگران که به قتل رسیدن بگو تا بیام سراغ 2 سال پایانیم. دقیقاً زهرا کاظمی شاید یکی از مواردی بود که خیلی نامش شنیده شد به خاطر تابعیت کاناداییایی که داشتش. خیلی نامش رو شنیدن که در واقع قاضی صلواتی دستور بازداشتش رو داده بود. سال 82 یک تجمعی مقابل زندان اوین شکل میگیره که خانواده هایی که در واقع فرزندان دانشجوشون داخل زندان اوین بودن اونجا تجمع میکنن. زهرا کاظمی هم عکاسی میکنه از اونها و جلو در زندان اوین بازداشت میشه. اگه اشتباه نکنم 2 تیر 82 بود که بعد از 18 روز 20 تیر 1382 خبر کشته شدنش رو اعلام میکنن و دلیلش رو برخورد جسم سخت. این جسم سخت گویا تو جمهوری اسلامی حیات خودش رو از همون فردای 57 شروع کرده و تا امروز هم ادامه داره. و خب این میگم به خاطر این دو تابعی بودنش خیلی خبرش پیچید، خیلی صحبت شد در موردش. و مسئله بعدی که بعضا ما نفر بعدی که خیلی باز هم نامش شنیده شد در واقع ستاره بهشتی بود که سال 1391 یک کارگر وبلاگ نویسی بودش که بازداشت شد. 9 آبان 1391 بازداشت شد و 13 آبان در واقع خبر کشته شدنش رو اعلام کردن. محمد جان من میخوام فقط اون در واقع دو جمله از آخرین مطلبی که ستار تو وبلاگش گذاشته بود براتون بخونم تا فقط ببینید این جوان چقدر عشق به ایران و ایرانی داشت. یک کارگر ساده تو منطقه یکی از مناطق محروم ایران در واقع حالا مادرش اون گوهر عشقی رو داریم میبینیم که بعد از این همه سال هنوز از پسرش با عشق حرف میزنه، هنوز داد خواست. ولی فقط این 2 جمله رو براتون میخونم تا میگم عشق رو در وجود این آدم ببینیم. من به عنوان یک ایرانی نمیتوانم در برابر این همه مصیبت سکوت کنم. من سکوت نمی کنم حتی اگر قرار به رسیدن لحظه مرگ من باشد. تصور کنید 1 روز قبل از بازداشت شدنش یه همچین مطلبی تو وبلاگ خودش میذاره و 4 روز شکنجه میشه، نهایتاً با خونریزی در کبد و خونریزی مغزی جان خودش رو از دست میده. اما برگردیم 3 سال قبل، سال 88 رو هم من فقط بگم که ما اونجا هم در واقع محسن روح الامینی رو داشتیم، محمد کامرانی، امیر جوادیفر و که تو در واقع اون کهریزک جان خودشون رو از دست دادن. باز هم قاضی صلواتی اونجا بود، شکنجه هایی که شده بودن. این داستان خیلی در واقع میگم ریشه داره در جمهوری اسلامی، چون یک حاشیه امنی دارن این نیروهای شکنجهگر که حالا من میتونم در مورد جزئیات شکنجه هم بیشتر توضیح بدم. و ما نهایتا مثلا افرادی مثل یلدا آقا فضلی رو اخیراً در سال 1401 داشتیم که با اون جمله معروف که متهم اظهار پشیمانی نکرد میره انقدر شکنجه میشه که چند روز بعد از آزادیش جان خودش رو از دست میده. میگم این یک سابقه طولانی داره که در شکنجهگاه‌های رژیم اسلامی بازجوها مجوز این رو دارن که هر کار غیر انسانی رو بخوان با در واقع اون زندانی انجام بدن به اسم بازجویی. و من الان اگه بعداً اجازه بدید میخوام از مجید توکلی نقل قول‌هایی کنم که در سال 1400 در یک در واقع کلاب هاوس میاد فقط تجربه شخصی خودش رو میگه از تیم در واقع بازجویی، از شکنجه هایی که این چهره سرشناس در واقع دیگه این که گمنام نیستش، ولی وقتی شما میشنوید که اصلا این سیستم به چه شکل سیستماتیک شکنجه میکنه واقعا میگم اصلا غیر قابل تصوره که یک انسانی بتونه انقدر راحت شکنجه کنه. حسام صحبت کردی گفتی که نمیدونم با جسم سخت و اون زمانی بود که دور و دسته
روحانی و اینجور چیزها بودن که میزن. الان جدیدن گویا میگن که هیجان ناشی از استکاک، به هر حال جمهوری اسلامی هر روز واسه خودش یه چیزی در میاره. در مورد ابتدای صحبت هم گفتی که جمهوری اسلامی عادت کرده به کشتن، عادت نکرد، خصلت و ماهیتش این بوده. کلمه عادت رو نمیدونم استرس داشتی یا اینکه تون خاصی صحبت بکنی که تیم پای برنامه حفظ بشه، از واژه عادت استفاده کردی. اون یادم رفت اونجا این نکته رو بهش اشاره کنم. در مورد بحث مجید توکلی و صحبتایی که از مجید توکلی و صحبتایی که در مورد بحث شکنجه اینها بود بگی ممنون میشم. آره اینو بگو، فقط قبلش در حد 1 دقیقه اگر به من بگید تصور خودت بر اینه که این قضیه یک اتفاق سیستماتیک در ساختار جمهوری اسلامی هست یا به خاطر عدم آموزش به نیروهای نظامی انتظامی اتفاق میفته، ممنون میشم. من راستش فکر نمی کنم واقعا عدم آموزش باشه. یعنی عدم آموزش، خب یک بار یک اتفاقی میفته و سیستم احساس میکنه که خب این برخلاف بعضا منافع ملت ایرانه و باید جلوش گرفته بشه، نباید اشتباهات این چنینی، قصور در واقع در اون اعمال اون وظیفه باعث بشه که یک انسانی جان خودش از دست بده. خب یک بار این اتفاق میفته، 2 بار این اتفاق میفته، اما شما میگم دیگه این شهروند خبرنگارها بارها و بارها ثبت و ضبط کردن که در صندوق رو باز میکنه و اصلا محال اون شخصی که به اون شکل داره تو اون صندوق عقب اون ماشین جا داده میشه آسیب جدی نبینه. نه، من این رو واقعا به عنوان قصور در انجام وظیفه و عدم آگاهی آموزش نمیبینم. همونجور که گفتم حاشیه امنیه که برای نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی به وجود آورده و دقیقاً عادت نه، دی ان ای جمهوری اسلامی جنایته، دی ان ای شکنجه از سرکوبه و امیدوارم فقط میگم روزی با براندازی این غده سرطانی و جراحیش از تن ایران ما بتونیم به سلامت و در واقع شادابی و زندگی برگردیم. زنده باد. در مورد بحث تاریخچه شکنجه که گفتی میخوای اشاره کنی و صحبت‌های مجید توکلی هم ممنون میشم بگی. بله، میگم مجید توکلی خب یک چهره سرشناس سیاسی و در واقع فعال دانشجویی. سال 1400 در یک در واقع اتاق کلاب هاوس در مورد تجربه‌های شخصی خودش مجید توکلی صحبت میکنه. مثلا در مورد حالا زندانی‌های سیاسی، میگم بعضی از این زندانی‌هایی که بعضا ناشناختن که اصلا هیچ اصولی وجود نداره، یعنی میگیرن. ببین میگم بخوایم مثال بزنیم، ما عکس خدانور لجه‌ای رو میبینیم که به اون شکل دارن شکنجهش میکنن، دستشو بستن، یک لیوان آب رو به فاصله ازش که در دسترسش نباشه قرار دادن. میگم واقعا غیر قابل تحمل دیدن این صحنه ها در این در واقع دوران. این اصلا ضد انسانی بودن این رژیم رو نشون میده که تا چه حدی ریشه کرده این شیطان صفت بودن در وجودشون. اما مجید توکلی مشخصا از یک تیم شکنجه صحبت میکنه که 2 تیم 3 نفره بازجو هستن و یک سرتیم که اینها در 2 دوره متفاوت هر کدوم از این 3 نفر بازجو شکنجهگر در واقع اون محکوم رو میارن، زندانی رو میارن و اتاقهایی رو تعبیه کردن که به خیال خودشون آکوستیکه، یعنی یه سری تخته رو با میخ کوبیدن رو دیوار که خیلی هم غیر استاندارده و مشخصا از هر گونه ضربه‌ای که به بدن شما فکرشو بکنید، به سر، صورت، دست، پا، سینه، کمر، اینها انجام میدن. حتی مثلا مجید جایی اشاره میکنه، میگه یکی از این میخایی که مثلا برای این اتاق آکوستیک زده بودن کامل فرو نرفته بود و وقتی باجو سر مجید رو به دیوار میکوبه یکی از این میخا وارد پیشونیش میشه که هنوزم جای زخمش هست، جای جراحتش هستش بعد از گذشت چند سال. از این صحبت میکنه که اونقدر زندانی رو میزنن که روی زمین بیفته، بعد 2 نفر از موهاش میکشن بلندش میکنن و با صندلی به کمر، به پا، که مثلا خود مجید دوباره میگه جایی به زانوی من آنچنان آسیبی وارد شد که من نمیتونستم برای 2 هفته راه برم. یا میگه اونقدر به سر و صورت ضربه میزنن در تلاشن که آثار جراحت و کبودی اونجوری نمونه در مورد چهره‌های شناخته شده، ولی میگه اونقدر ضربه میزنن که تو حتی نای باز کردن فک پایینتو نداری که بتونی آب بنوشی. میگم با جزئیات، حالا من سعی میکنم این رو بالا تو صفحه توییتر خودم منتشر کنم. 7 دقیقه صحبته که بعدش به شکنجه‌های روحی روانی میرسه، اینکه با جزئیات از اینکه رفتن تو خونه زندانی و اونجا رو میان برای زندانی تصویرسازی میکنن و آسیب هایی که هم روحی هم جسمی به زندانی وارد میکنن. واقعا در این سالهایی که ما داریم زندگی میکنیم
قابل قیاس نیست با اون چیزی که بعضن از دوران پهلوی یاد میکنن، به هیچ وجه قابل قیاس نیست. اون شکنجه‌هایی که ازش حرف میزنن نهایتا به طنز پنکه و خرس رسید که فقط یک در واقع افسانه و دروغ بود، اما واقعیت شکنجه رو امروز در جمهوری اسلامی داریم تجربه میکنیم. اما همون سازمان‌های حقوق بشری، همون گروه‌های چپی که ادعای حقوق بشرشون میشده، همشون سکوت کردن. خیلی در واقع میان گزینشی، اگر کسی رو که بخوان در راستای اهداف و اجندای سیاسیشون باشه بولدش میکنن، حتی کوچکترین عکسش رو بولد میکنن. اما اون در واقع زندانی های ملیگرا، پادشاهی خواه که دارن از جونشون مایه میذارن برای پیشبرد انقلاب ملی، متاسفانه صدایی از اونها شنیده نمیشه، متاسفانه تصویری از اونها در جهان انعکاس داده نمیشه تا بفهمیم که چه در واقع جنایتی در حق انقلابیون ایران، در حق کسانی که برای اینکه بتونن پیشبرد انقلاب ملی رو رقم بزنن، چه جنایتی در حق اونا داره در جمهوری اسلامی رقم میخوره اما صدایی ندارن. و این لازمه اکت سیاسی که ملیگرایان بتونن سازمان‌های حقوق بشری خودشون رو تأسیس بکنن تا فارغ از در واقع اون فلسفه سیاسی اون زندانی بتونن صداش باشن، بتونن ازش حمایت بکنن، بتونن کاری بکنن که جانش حفظ بشه و خانواده‌اش بتونن صداشون رو به جهان برسونن تا شاید امیدی به این باشه که جلوی شکنجه، سرکوب و بعضن یک روزی شاهد آزادیشون باشیم. مرسی. یه چند تا خبر کثافت گند و حقیقی از جامعه ایران رو واسهتون میگم، دوباره برمیگردم سراغ حسام که صحبت پایانیش رو بشنوم. یکی از مقامات آموزش و پرورش گفته 120,000 مدرسه رو آماده سازی، زیبا سازی و شاداب سازی کردیم. اولا که شما با شادابی مشکل دارید، بعد 120,000 مدرسه رو آماده سازی و زیبا با چی زیباش کردید؟ آیا اومدید از رنگ استفاده کنید در مدارس؟ خیر، شما همه چیز میخواد سیاه‌سفید باشه، مردم شاد نباشن، شادابی نداشته باشن. این جانگولر بازی ها رو دیگه زمانش گذشته. آره الان مردم آگاهند. بعد خیلی دوست دارم که یکی از این مقام آموزش و پرورشی بپرسه که اون خبری که اومده بیرون که 164,000 کودک بازمانده از تحصیل هستن، واسه اینا چه کار کردید؟ برای اینا چه کاری دارید انجام میدید؟ آیا تونستید واسه اینا کاری انجام بدید؟ خیر، چون شعورشو ندارید، چون خواستشو ندارید، چون که توف تو خشتکتونه. حسام 1 دقیقه تا 2 دقیقه صحبت پایانیت، هر چی که در این مورد داری، در این موضوع داری میشنوم و سوالی هم چیزی نبوده، حداقل من چشمم ندید. اگرم بوده ابتداش سوال رو ننوشتن که بتونم، چون که من مانیتور ازم دورتره، خیلی هم ریز الان کامنت ها، تا بتونم اونم درستش بکنم کامنت ها بزرگ بشه. به هر حال وارد فصل جدیدی از مجله تصویری سینما ریکس شدیم. روزای اولی که هم باگ داریم، آیفون خونم هم زده شد که همسادم اومد کلیدو بهش بدم، صدای میم هم بلند شد. حسام صحبت پایانیت رو بگو، ادامه بده تا من برسم خدمتت. من راستش میخوام بگم که ما در حقیقت در شرایطی به سر میبریم که کشورمون اشغال شده و این حکومت، این رژیم
ذره‌ای برای جان ایران و ایرانی ارزش قائل نیستش و از هیچ جنایتی دریغ نمیکنه برای اینکه یک روز به عمر منحوس خودش اضافه بکنه. اینکه جوانای ایرانی رو بازداشت میکنه و بدون اینکه ذره‌ای به قانون پایبند باشه اونها رو شکنجه میکنه و جانشون رو میگیره، یک جایی فقط و فقط با سرنگونی این رژیم متوقف خواهد شد و با پیروزی انقلاب ملی که ما میتونیم در واقع با برپایی دولت ملی به اصول شهروندمداری برگردیم، به چیزی که در دوران خاندان ایرانساز پهلوی وجود داشت. حاکمیت قانون داشتیم، شهروندمداری وجود داشت و در واقع منافع ملی که مهمترینش حفظ جان ایرانی است وجود داشت. ما فقط میگم در صورت پیروزی و براندازی رژیم اسلامی و برپایی دولت ملی و حکومت قانون به رهبری شاهزاده رضا پهلوی میتونیم به دورانی برگردیم که شهروندمداری اصول اصلی زیست ایرانی بود و امیدوارم با همت هم بتونیم به این هدف ارزشمند روزی برسیم. متشکرم حسام از اینکه مهمان برنامه بودید. یکی دو نفر سوال پرسیدن اما به این خاطر که سوالات در راستای موضوع برنامه نیست اون سوالات رو مطرح نخواهم کرد. در طول برنامه سوالاتی که ازتون میخوام مطرح بکنید یا بنویسید حتما باید در راستای برنامه باشه. این که نمیدونم سوالات متفرقه بنویسید و اینها اصلا این رویه رو اجازه نمیدم که در برنامه‌هایی که دارم تهیه و پخش میکنم نهادینه بشه، عمومی بشه. موضوع برنامه، تایتل برنامه مشخصه، در مورد اون قضیه بپرسید. میتونید در مورد یعنی سوالاتتون رو بر اساس یا بیاد پیشنهاد بدید آقا بیاد در مورد فلان موضوع برنامه بذار، بعد من بررسی میکنم، برنامه رو میذارم و اینجور چیزها. در نتیجه سوالات یکی دو تا سوال هستن. یکی پرسیده که ایران نوین چقدر حزب، چند تا عضو داره و اینجور چه ربطی به موضوع برنامه داره. نمیخوام گارد بگیرم، نمیگم که فلان و بیسار اینها، ولی خب در مورد موضوع برنامه نیست. متشکرم از اینکه مهمان برنامه بودی. صحبت پایانی ها یا چیزی داری یا نداری؟ اوکی، ما اینو صادقانه اصلا تعارف نمیخوام بکنم. بحث تعارف نیست، بحث کیس استادیه. کاری که تو داری میکنی دقیقاً چیزیه که تو عرصه‌های مختلف نیروهای ملی دایاسپورا باید انجام بدن. شما تو عرصه رسانه صاحب سبک بودی، سلیقه داشتی، وقت و انرژی گذاشتی و تونستی کاری بکنی که دقیقاً نیاز در واقع انقلاب ملی ماست. تو همین عرصه کسان دیگری در مورد موضوع بحثمون مشخصاً ایجاد سازمان‌های حقوق بشری. بارها تو صحبتات گفتید منتظر شاهزاده رضا پهلوی نباشید که بیاد رسانه در واقع تأسیس کنه، سازمان حقوق بشری درست کنه، گروه‌های لابی درست کنه. نه، ما ایرانگرایان دایاسپورا مشخصاً این امکانات رو خارج از ایران داریم و کاری که شما تو حوزه تخصصی خودت کردی دوستان دیگری هم باید بیان و اون خلاها رو پر کنن. مشخصاً در مورد سازمان‌های حقوق بشری که صدای این عزیزانی باشن که واقعاً بی صدا هستن داخل ایران و این تا انجام نشه این انقلاب پیش نخواهد رفت. فعالیت‌هایی که در سوشال مدیا، در توییتر انجام میشه کافی نیستش. ما باید بیایم خلأ کار عملی رو خودمون پر بکنیم و میگم کاری که شما دارید میکنید مشخصا در همین مسیره. من بابت این به شما دستمریزاد میگم، خسته نباشید میگم و امیدوارم این گسترش پیدا کنه. هر چقدر این فعالیت‌ها بیشتر بشه ما در راستای عملی کردن راهبردهایی که شاهزاده رضا پهلوی دارن در واقع ترسیمش میکنن ما گام برخواهیم داشت. باز هم سپاسگزارم ازت که من فرصت دادی. دمت هم گرم. دم خودت گرم از اینکه اومدی. من از تو سپاسگزارم و اینکه من وظیفم رو درست دارم انجام میدم. اصلا نیازی به بارها گفتم نیازی به تشکر ندارم. من وظیفم اطلاع رسانی، وظیفم برنامه سازی، شغلم روزنامه نگاری است. خیلی خوشحالم از اینکه سرمایه گذار رسانه‌ای که درست کردم مردم هستن. چرا؟ چون که هرگاه که دیگه صداشون نبودم اون موقع دیگه سرمایه‌شون که زمان و وقتشون هست رو میکشن بیرون و من دیگه نمیتونم مخاطبی داشته باشم. در نتیجه اگر که دیگران درست کار نمیکنن و اصول روزنامه نگاری رو رعایت نمیکنن و استانداردها رو رعایت نمیکنن دلیل بر خوب بودن من نیست. من دارم استانداردها رو رعایت میکنم و تلاش میکنم صدای مردم کشورم باشم. چند تا خبر کثافت گند و حقیقی دیگر از جامعه ایران داریم. کمی طنازی و دلبری واسهتون میکنم. حسام باز هم دمت گرم از اینکه مهمان برنامه بودی. حسام نریا بمون کارت دارم. تازه موسیقی بندری گذاشتم برات. آره
ولک پر رو به زنش گفته که نگاه کن یه سگی تو واتساپ به پیام داده، بعد خوشحالم بوده از اینکه یه سگ بهش پیام داده. ولک من بودم. بالا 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 و دختر نرو بالا حالا میفتی از اون بالا و این لباست پاره میشه و این رگ بیچاره میشه این بالا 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 این بالا بالا بالا. یادتونه دیروز گفتم این میثم مطیعی داره میره، گفته که میخوام برم تایلند اونجا مدایی بکنم و اینا، که گفتم که میثم میخوای بری تو که کاندوم شعورت به کاپوت و کاندوم و اینا نمیرسه، جوراب بکش روش مریض نشی. حالا امروز خبر در اومده که شیطون اول بسم الله همی که رسیده مستقیم رفته حوزه علمیه زنان سر بزنه اونجا مدایی بکنه. ها بشتم یادگاری این بالا بالا بالا. چیه حسام؟ کی برات آب آورد؟ چرا اینقدر آب میخوری حسام؟ چته؟ ندارم صدات بسته است، هرچی حتی فوش من بدین نمیشنوم، هیچ کس هم نمیشنوه، هرچی دوست داری بگو. علیرضا کاظمی وزیر آموزش و پرورش امروز بازش کرده، گفته که مهمترین اولویت ما نماز است و باید دغدغه دانش آموزان شود. اون چند ده هزار چند صد هزار تا مدرسه ای بود که گفتید که آماد با نماز و این چیزا آمادش کردید، نشاط میخواید بیارید ها، به کمرتون بزنه این کارهایی که دارید میکنید که به جز این که بچه های وطنم رو افسرده و سرخورده و ناراحت بزرگ بکنید و پرورش بدید، هیچ کاری بلد نیستید بکنید. بچه باید تو سن دبستان که از شاد باشه، رنگ شاد ببینه، شاد بپوشه، بازی بکنه، موسیقی گوش بده، نه این کارهایی که احمقانه ای که شما کردید و دارید میکنید میخواید این بچه هم انجام بدن. عزیزان یکی از بچه ها نوشته که محمد کمال نوشته محمد عالی پیامو دعوت کن عزیز من، مجله تصویری سینما رکس جای فرقه جنون و اصلاح طلبا و حکومتی ها و امنیتی ها و 57 ها نیست، فقط صدایی است برای ملی گرایان. عزیز دل من، اونا اینجا جایی ندارن، برن در رسانه های خودشون. پیروز حنایی شهردار سابق تهران بازش کرده، گفته مردم گونی سیب زمینی نیستن که مدام با حاشیه شهر برانیتشون. تو خودت چقدر کار کردی حنایی حرفی نزن که خودت نکرده باشی. حنایی تو خودت با مردم چگونه رفتار کردی؟ حنایی چقدر اتفاقات نکبت کریه و در زمانی که تو شهردار بودی افتاد. بعد کلا جمهوری اسلامی مردمو که همیشه از روزی که اومده به هیچ تصور کرده، به یکی این حرف بزنه که خودش پست و سمتی نداشته باشه. حنایی قربون قد و بالات بشم تا اینجای برنامه اومدی، لایک کردی، کامنت گذاشتی، در سوشال میدیای خودت به اشتراک گذاشتی یا نه؟ امید ایرانی گفته چرا سوال منو مطرح نکردی؟ امید جان ندیده چشمم احتمالاً، اگر سوال جدی بوده لطفاً دایرکت بکن داخل اینستاگرام، حتما تو برنامه بعدی بهش خواهم پرداخت.
بعد حاجی دعوا داری امید چرا مطرح نکرده؟ خب چشم ندید کوکام، چشم ندید عزیزم، خب بیا منو بزن. دختران زیبا و پسران خوش‌تیپ آبادین و شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، ترد، همچزک، دوا، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید. عزیزم حشوش و چیلیم هم خودش معتاده، چرا میکشی عزیزم؟ نکش، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و با آنچه که دارید بسنده نکنید، چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه‌نویس آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستن، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زده دل تک تک شما. وعده ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا. خلاص. بالا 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 و دختر نرو بالا، حالا میفتی از اون بالا و این لباست پاره میشه و این رنگ بیچاره میشه.